лекин ту човандози зур будаида. ҷураҷон, ин матур аз ин пас аст дӯст. намешавад, мемдӯ. Мешавад. Аҷоибот мешавад. Бе ҳамин ҳам ман бисёр истифода бурда наметавонам. бигзор ин ҷонвар ақалан дар дасти одами сазовор бошад. аммо рад накун. ташаккур ҷураҷон. лекин ту инро ҷонвар нагӯ. ин ном надорад магар? Ҷи? ин хел намешавад бародар. магар саман беном мешавад, а? гӯш кун, аз ин пас номи ин бигзор коҳайлон бошад. Коҳайлон? аҳа, коҳайлон. ягон хел кам будӣ? хавотир нашав, ҳамааш назм мешавад. шиноснома? ин ҳалшаванда аст. تشکر. ای بچه، تو مرا تأخیر میکنی مگر؟ چطور یافتی تو مرا؟ این رومان یک خبر رسید. چه خبر؟ بله. و فکرم خیلی مهم است. لیکن شفردار بچه ها در بالایش کار بوده ایستادند. با همکاران شما با خوردن لازم. امرم در جای معین شده با میخوایم بعد از 1 ساعت. گفتم رو فراموش نکنید. رفیق کمیسر بفرمایید. مرحمت. تشکر. احوالش چی خیلی است؟ جراحی خوب گذشت. احوالش خوب بود. لیکن 1-2 ساعت می شود که بیمار خود را به حال حس میکند. هنوز تشخیص عمیق مانده نتوانستیم. خطر مرگاور ندارد میخلی؟ نه به فکرم نه. شاید از سبب سستی بدنش باشد. برای بیاناتش رو گرفتن وقتی دیگر بیایم درست‌تر میشده است. چیزی گفتن نمیتوانم. به فکرم فردا بیاید باز خوبتر میشود. خیر انشالله. وارخوتا پگاه ساعت 14:15 به حمزه احود سپاریده می شود. جمله ثبت شده همین است. مگر یگان فکری دیگری نیست؟ البته همه حمزه احود رو دیده برآمدیم. در استانبول تنها 3 کس است. با این واقعه هیچ علاقه‌مند نمی‌نمایند. لیکن در زیر نظارتند.
این خیلی باشد معنای دیگری داشتنش لازم. البته نباشد اینقدر آشکار و گپ نمیزدند. بارخالتا پگاه 14 و 15 به حمزه سپاریده می شود. پس امروزها فتنه و به سر و سامانی های زیاد را انتظار داریم نه؟ بله، ما هم شما بر این همه شبهه رو با پا خیزاندیم. لیکن عادتا فتنه‌کاری ها در وقت آخر آشکار می شود. علاج واقعه پیش از وقوع می باید. شاید این هم یگان رمز اقوانگیزی کلان است. با این باوری اما قریب که پورا است. درا سردار گمانبر شده با بیاناتی آماده نبود. بیاناتش را نگرفتم. گذشته‌اش را کتک کنید. در یک سال آخر هر جای رفته گشت رو، هر کلوبی آزاد شده‌اش رو، هر بازی فوتبالی رفته‌اش رو، چیزی توانید یابید. تمام جزئیاتش رو معلوم کنید. اما لبای شکر خدا که گرفتید. گوش کنید، امروز ساعتی 10 نماینده عقد نکاح می‌آید. از یاد نبرارید. زیجان در هیجان است. شما با کار اندرمان شده از یاد میبرارید. ما به خاطر شما که رسیده آید دیرتر آمدن نماینده عقد نکاح را راضی کنانیدیم. باز نگفتی نگوید. مایلش زنک مایلش. تاکید میکنم نجی. باز از یاد نبرارید. مایلش گفتم زنک. یالا. در آمده گپ ما با بچه ها به سیر و گشت ساحل میبراییم. نه یادتون باشد. خوب مایلش. خیر تا دیدم. راجورا جان این ذاتی زنها چخیلنده. با کدام زبان گپ میزنن هیچ یاد گرفتن نتوانستم. یا خدا یا توبه. این چخیل آدم هستن؟ خواهرش عقد نکاح دارد و هیچ گویا کاری مقرری باشد. پا یگان کارشون بر اومدگیست. مثل همیشه واهمه کرده ایستاده. یگان چیزی واهمناک نیست. حتی برای شیرینی ها هم واهمه میکنه. نکاح سودای عمر است. زیجان را کارش تعیین باشد. زیجان نشنود. به این هم پر هیجان است. بیایید نزد شویم. رفتیم. کنی مراد چخیل حجرات معقول شد؟ اگر به گپم گوش کنی من به تو از این ها میدیم چقدری که خواهی. چقدری که خواهی. اما از تو یک چیز میخواهم. این بارخالتا را دیدی ایستاده ای؟ کارها حل شد. کاری خواستگیمون رو کرده میتونم. البته عقلشون نمیرسد. آنها کودکند. کار متقید کنانی تماما حل شد. امروز قریب 1 هفته میشد. این خیلی باشد به عملیات آماده ساز. در خصوص همین مسئله حمزه احود بارخالتا حالا یگان گپی نو نیست جرا جون؟ وقت انتظار نمی شود. تیک تاک تیک تاک. نه، از حمزه احود هایی که در زیر نظارتن یگان شبهه نیست. تنها از یک توش. انا همون دین شب به خانه‌اش آمده است. خرچی؟ من هم کمی پیش خبردار شدم، لیکن به فکرم اون اینقدر مهم نیست. چه خیل مطمئن بوده میتوانی جرا جان؟ تنها یک حس. خیر، این حریفی به خانه‌اش آمده را میدانی؟ نه. در حال اجازتی کافتگاه به خانه‌اش را باید بگیریم. چه خیل اجازت؟ چه خیل کافتگاه؟ ایستا یک ثانیه. این کودک ما را میکشد. سردارم، عملیات را سر میکنیم. به خطری اطراف تامین است؟ بله سردار. خب سر کردیم. پلیس کجای در را؟
آخر آگاه میکنم کجایه؟ بچه ها بشکنید. پلیس! خالی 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 پلیس! السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم و رحمت الله. آرام شوید خاله جان. ما پلیسیم. آرام شوید. خدا به درگاهش قبول گرداند نمازتان را. خاله جان حمزه احود در کجاست؟ کیه؟ خاله جان حمزه احود. نفهمیدم. حمزه در کجاست؟ حمزه در بیمارستان سنگ گردهش غلطیده است. درد از شدت گرفت. به بیمارستان بردن. مرا ببخشید خاله جان. خدا شفا دهد. مرا ببخشید. خدا شفا دهد. تشکر. بیایید دستانتان را ببوسم. تشکر. سلامت باش. بچه ها میرویم. به پیرزن یاری دهید. خوب خب شد. زودتر. گنیمرو جان رفت به کشتی شین. آن طرف را ناو زده می آیی. همین که از کشتی فر آمدی من این قندق ها را به تو می دیم. رفت فهمیدی؟ کارخالته را لبالا پر کرده اید. آن چقدر قوه دارد؟ کاری که وظیفه تو نیست کاردار نشد. بورا این سیر و گشتی ساحل را از یاد نمیبراری. البته ینگه دیده ایستاده. چشمانی داماد به غیر از جون کسی را نمیبیند. ما بیهوده زود زده ایستاده ای من. فهما. طبق گفته پیرزن حمزه احود واقعا هم در بیمارستان است. همین خیلی؟ خب خدایا کی باشد این حمزه احود؟ درو حالم یگان خبر نیست؟ نه سردارم. به شرف ها. ببخشید سردارم. کی میداند این بیناموس ها باز چی اندیشه دارند؟ آرام شو پیروز جون. آرام شو. چی شد؟ کلمه شهید رو که دیدم با یادم همیشه میاد. میدونم جونکم زیق نشو. هر باری که از خبرها و خبر شهیدان رو میشنوم درونم میسوزد. پیروز جون آنها جاویدانی اند. کی میداند این حمزه احود چخیل شهید شده باشد؟ در فیلم دعوت هم حضرت حمزه نیز در احود شهید شده است. والله شاید این بیچاره هم نامی حضرت حمزه نیز نزد او باشد. بیا رفتیم. این کسب یک عجب کسب شگید. بازم به غضب آمده خود را به دست گرفته نمیتوانید. و خیالم ما زنان را رنج آمدیم. بله انسان کسی را که گم کرد بعد به قدرش میرسد سردار. صبر کنی یک زنم. امروز به سیر و گشت میبر آمدم. کجا شد؟ الو در کجایید؟ خیریت که زنگ میزده. در کشتی نشستیم. کل را تماشا میکنیم لیکن اینجا سیر آدم است. آواز چرا که مشکل میآید؟ زکام شدی؟ یا گریه کردی؟ شما هم مثل مفتش میپرسید. از کجا فهمیدید که گویا من گریه کرده باشم؟ باز چی شد؟ هیچ. هنگامی به کشتی ششتنمون
ба ёдам мендерес омад. ба он номи шаҳидро доданд. ӯ дар филми даъват буд ку ҳазрати ҳамза дар ҷанги уҳуд шаҳид шуд. ба ёдатон омад? бале. дар бораи ҳамон гап задем бо фирӯз. ин шаҳид низ ба ҳазрати ҳамза ҳам ном будааст. ин чӣ? номаш чист? номи чӣ? номи чӣ мешуд? номи киштӣ? ай чаро дод мезанед? шаҳид ҳамза уҳуд. ҳозир дар куҷоед? чӣ? ай қат шуд мага? алло? алло, ҳозир дар куҷоед гуфтам? омад овозатон наҷиб. аз вай ҷонам, аз беноз баромадем. дига дарафтем. алло. тавба. наҷибро 16 сол мешавад ки ҳеҷ фаҳмида натавонистам. алберт ҳеҷ кор намекунад. инҳо безараранд. аммо аҷоиб, ҳамроҳаш ягон кас буданаш лозим. ин танҳо куҷо мерафта бошад? худои тавба. زودتر باشه زودتر از دو طرف زودتر رفته در کنار ساحلی اناتومی هستیم. مامو دستانتون رو بردارید نجون بیاد بردارید دستانتون رو کافتو کنید چی باقیه نجون بیاد نجون بیاد به طرف قفا روید به طرف قفا دستهایت را پشت سر کن دستهایت را پشت سر کن و پروندن مشغول نکن مرا وقتش اومد فاجعه نوی تیتانیک فقط یک زن زدن بود خیز از جایت ابله یگید آن رای رو برخالتا خاموش شوید بچه ها
برایدش بچه ها. الفرید به ناموسانی بپیچتم. گیر بیا. آچه کجایی؟ همینجا هم دخترم. بیا رفتیم. آچه جا من ترس. آروم شب دخترم. نجیب این چی گم بود؟ آرام شو، آرام شو. بیا رویم. به خانه رویم. رفته کشتی را باری دیگر جستجو کنید. این واقعه را به پیشوا چقدر میفهمانیم ها؟ نه او برای تو را همیشه من اصلاح کنم. ابلهی بیعقل. از اودش نه برای به کاری دیگر گذر. فهمیدی؟ خوب شد است جناب. نه او برای ابله. دردتان چخیل شد؟ سوزش داشت گذشت. سیاحت شوید. افسوس که به دادستن نام شما مشرف نگشتم. نام من شرط نیست جنابی اما. و شما گفتگی همین را به یاد آوردید؟ کدامش را؟ درباره دامی که پلیس آماده کرده بود. البته حمایگر قبول نکنی مرا تعقیب بکنن فلان بهمدان. شما را آنها پراندن. نفهمیدم. همان جوانه که شما را پراند. اصلا آدم پلیس است. نه. اما تدبیرش را اندیشه نموده جوشن فولادی پوشیدنتان در حقیقت فایده کرد. ایلتان گواهی داد مگر؟ شاید. اکنون که کارشان آمد نکرد و جوان را نیز نابود می‌سازند. جوان نمرد مگر؟ نه، زخم دار شد. حالا در بیمارخانه است. بار دیگر هم دردیم را قبول سازید. تشکر. پیشوایمان نیز همین را فرمودند که رسانند. شما نیز به آن کس سلامی مرا رسانید. با حرمت زیاد. فشارتون خیلی پس شد از ینگر. میفرماید البته قریب میمردیم امروز هممون. شما فرزندانم با عیبی من به شما با سیر و گشت میبرایم گفته بودم. پروس میگوید سخت ترسیدیم ولی شکر زیاد خلاص شدیم. صدقه کرده‌مون خوب بود است. شد بس حاضر برایتان ایران میآورم. اپا جان آرام شوید. کودکان کجاید؟ خواطر نشوید در خانه‌ام. من برای کودکان خواطر آرام شوید اغنیر اپا. عاقبتش بخیر شود. آنا گیرید ینگا جان. زیجو تو زبانی کودکان را خوب میدونی. با آنها صحبت کن. خواطر نشوید ینگا جان همش خوب. ایران رو نوشید. تالی این دختر را بینید. پیش از نکاح چیها را از سر گذرانیدی. نکاح هم با چی خیل وقت راست آمد. میبینی که راست. تو آمدنی ماموری نکاح چقدر وقت است؟ نه چندان زیاد. خدایا نجیب هم که میدوند کجاست. در وقت ضروری او را یافته نمی شود.
اوه نجیب خوش سلام جناب آمدی یمن. خوش آمدی شام بخیر خوش چه حال دارد؟ احوالتان خوب است؟ نه خیلی بهتر لیکن حالا هم از حالت صدممی نبر آمدم گویم هم دروغ نمیشود همینطور از جناب یمن. انسان در حیات خود چندین بار با مرگ روبرو می شود. بنشین یمن اوه معذرت میخواهم یمن من به نزد شیخون میبرایم خوب جانکم ویلش خیر زوجم همین خیل؟ آیلدار بودنتان را نمیدانستم. در بارم خیلی کم معلومات داری سیل را پینهان داشته میتوانید خوش درباره همون زنی در کابینه دیدگی هم یگان چی گوید؟ با عشقورزیاتان کاردار نیستم، پروا نکنید. نه مقصد من این نیست این یک مسئله خردکک یک چند چیز را بیان کردن میخواستم و شما باور کرده میتوانم البته با سرپوشی زید بودن من قطعا یگان علاقه ندارد این را میدونستید نباشد چیست؟ من در خارج سالهای زیاد تحصیل کردم در دانشگاه ها آزادی چیست و چقدر باید باشد خوب آموختم سببی به سطر پوشی زید بودن من تماما دیگر است من نیز از آنهایی می باشم که دو خیل حیات را به سر ببرم نفهمیدم. آیله‌مان از خارج است دیگر طرفی مسئله بعضی ها ما را طرز به زبان می آورند که هیچ خوشم نمی آید در ظاهر مسلمان و ترک بری می نمایید ولی در اصل شخصیت و دینمان دیگر است تمام سلاله‌مان همین خیلی تمام حیاتمان در چنین درویگی گذشت بعضی شیموهای شناخته منصبدار هم همین شدن مثلا یعنی سبب زیدی سطر بودن من بر اینها تماما ارسی می باشد ما بر اینها نه تنها بس سطر بلکه بدین زید می باشد لیکن من در این مسئله نیز درویگی کردم نفهمیدم. نه همون مسئله فشار محلگی ها رو گفته یک چیز برآورده بودم که وای اصلا در محله ما وجود داره فشار محله در ما وجود داره منطقاً از ما یا از وای ها یعنی که مثل خواست محلگی های ما حرکت نکنی رد معرکه می شویم مسئله های ما زمانی در مقابلشان بودگی را همیشه عیبدار میکنم تهمت میکنن و مجبور میسازن که آنها مشغولی سفید کنی خود شود در اصل دلم با اون دختران میسوزن و دختران سطح بند یعنی براستی فکر میکنم که باید آنها خوانند علم آموزند چون که محلهاتان شما را نیست میکنند تنها محله ما نه آن جمعیت مشهوره که ازایش هستید؟ در این مسئله گپ نمیزنی حالا از این دختک بازی کردم بیزار شدم کلمه هایی هستند که سالهای درونیسی سفید استفاده میبریم و همچون پرده در پس آنها پناه میشویم همه‌شان را چطوری که خواستیم استفاده بودیم حاضر از اینجا نگاه کرده ایستادم که برای راحت خود خون این ملت را بکیده‌ایم ولی اکنون بس است شخصی را که مرا کشتن میخواست بیان کرده توانستیم بله نامش آکان سریگل
جوانی در عکس بوده برایتان شناس است. در این صورت کلوب عقیده های ملی عکس برداری شده است. در خصوص این جوان یگان نقشه داشتم. کیا؟ گوش کنید. لیکن درباره نقشهشان یگان معلوماتی نداشتم. مخفی می داشتم. شاید هنوز هدف انتخاب نشده بود. و جوان همان روز آمده برآمد را گوش کرده بود. یکیشان مرا از آن جمعیت شناس کرده بودم. سیحان، دوگانه نزدیکترین همسرم. چیکار کرده شده؟ و امروز یک شخص از تشکیلاتی که گویا منصوبش هستم آمده و چشمانم نگاه کرده دروغ گفت. تشکیلات ولکان؟ و این نام رمزی است. اصلا نامش چه اهمیت دارد که دیگر در این تئاتر جای داشتن نمیخواد. بیایید همه چیز را نقل کنید. این خائنها را همه ترکیه شناسند. جزاهایشان را بینید. این تکلیف صمیمانه‌تان را انتظار بودم. اما مسئله را به پرگی درک کرده ایستاده. حالا حیات بسیار آدمان زیر خطر است و این شما هم داخلید. این آدمان شوخی و بازی نمی کنند. از دولت پرزورتر شده نمیتوانند. دولت با قانون حرکت میکند. آنها تنها یک قانون دارند. بی قانونی. ترکان جون، این خیل چیزها رو چه خیل میگویند؟ چگونه میفهمونند نمیدونم. چی شد؟ این به نام من آمد. کی فرستاده است نمیدونم. وقتی زیاد است که پنهانش میدارم. چرا؟ چیکار کردنم رو ندونستم. این چه خیل می شود؟ مردها رو میدونی ترکان. حالا بعد یک سنی معین اینها رو که عکس برداری نموده است. نمیدونم ترکان. این رو با من چه خیل روا دید. باوریم نمیوید. با 30 ساله اویلا داریم اون چه خیل خیانت میکند باور کردن نمیتوانم. بعضی خشمها رو تنها انتقام خاموش میکند. نه من چون این کارو کردن نمیتوانم. این کار راههای زیادی داره. شرط نیست که تو خودت کنی. تو میتوان. این توی ترساندیه در تاریکی چیکار میکنی؟ تماشابینان گرامی، طبق خبری نوی که به ما رسید، دکتر یمن کرجعلی چندی پیش در خانه‌اش بی‌رحمانه به قتل رسانیده شد.
کشتار کرجالی که چون شخصیت آبرومند و انسانی لایق زمان خیش شناخته شده است، مسئله سطر و سطربندی را که وقتهای آخر ظهور کرده است به خاطر آورد، چطوری که آگاه دیروز به جان کرجالی سوء شده بود ولی او حتی زخمی هم نشده جان به سلامت بود. لیکن از جانب بعضی جانبداران ظهورات کهنه‌پرستی به نقشه گرفته شدن کشتار این شخص آبرومند و لایق دوران معاصر در جامعه مدتی است که مورد بحث و آوازها قرار گرفته است. غیر از این وقتهای آخر به دست او هر گونه نامه‌های تهدید کننده می‌رسیدند و این ظهورات دلیل آن است که جامعه ما را چه خطری تهدید می‌کند. چه شد؟ خدایا خداوندا. بعدی دسترس شدن تفصیلات بیشتری در خصوص این خبر دهشتناک آن را منظورتان خواهم کرد. حالا باشد به اعلان‌های ما توجه کنید. نجیب اومده ایستاده ایدم خیلی حالا هم نبر اومده؟ وای زنک شما سر کنید یک کاری فوری بر اومد. چخیل فوری چخیل سر کنید به شما چخیل سر میکنیم از برای خدا. شما تنها اکای دختر نیستید، هم پدر هم مادر هستید. بغیر از شما دیگر خیش نداره. در این وقتی خورستی شاید بودن از اون را بسیار میخواهد. نوید پریشون میشود دختر والله. نجیب به همین هم واقعی اثر گذراندگیم. وای زنک با پگامانیم این کارا نمیشود. این خیل نمیشود نجیب از برای خدا. کی وقت میشود؟ کمتر پس ماموری نکوه میآید. شما چه ها گفته ایستاده اید میفهمید؟ تلفن رو حالا خاموش کردنم لازم. بسیار وضعیت فوری است. بعد من و تو جانم شاهد میشویم. آمدن نمیتوانم. شما سر کنید. خیر در پناه خدا باشید. نجیب خاموش کرد. کندمان خطایت را شستی. جناب ممکن باشد یک چیز را پرسم. وقتی که اصلی حادثه معلوم می شود با مخالفین یگان علاقه نداشتنش آشکار نمی شود مگر؟ دومان تو مرا در حقیقت به حیرت آوردی. تو آدم جنگ پسیکولوژی را میدانستگی هستی. خب به عقل است و با فکرش هر چیزی که گوید همان می شود. حقیقت ها بعدن آشکار می شوند هم اهمیت ندارد. اگر ممجی را که کش هر دویمان نیز می دانیم همین خیل نه؟ خیر وقتی که امور چی شده بود 100,000 آدمان با نشان اعتراض و میتینگ نبرآمده بودند مگر؟ خیر قاتلان اصلی حقیقتا به طرفداران دین بودند مگر؟ خیلی گرچه قاتلان البته همه زرخرید بودند. بگو چی؟ حالا کسی پروا ندارد لیکن همه همان خیل به یاد می آورد. یعنی سیامی وظیفه‌اش را اجرا کرد. بگذار نکرده باشد. او کسی تمانتش کنی را خوب می داند. هنری ای ویرانکار را استفاده برده. بسیار نه یک چند سال پیش در ماهای ایون و خنکی های فیورال با توسط نوارهای تلویزیونیش طوفان‌ها را نبرداشته بوده مگر؟ راست میگوید جناب. این نقش شد. دو کاری باقی مانده را نیز حالا باید انجام دهیم. کم بوده نمیخواهم. اینک تماشابینان محترم ما حالا در خانه رختر یمن کرجلی می باشیم. رفتیم. جناب پرکرور میگویم که جنایت با سبب‌های سیاسی صادر شده است. درست است؟
اوید این مسئله در دست هنوز معلومات یعنی نداریم، ولی فکرانی و شخصیت محترم کیرجلی به شما نیز معلوم است. در چنین مورد احتمال جنایت سبب‌های سیاسی داشته باشد. چند تیر پرونده‌اند؟ در این خصوص به شما معلومات دادن نمیتوانم. تیرهای بر رکتور پرونده شده شاید سبب‌های شخصی دارند. چخیلی که پیشتر گفته بودم، شخصیت و اندیشه‌های محترم رکتور به همگان معلوم است. جناب پروکورور، درباره از سبب‌های سیاسی صادر شدن جنایت در دست یگان دلیل دارید؟ من معلومات‌های لازمه را کمی پیش گفته بودم. معلوم می‌شود که در این خصوص دلیل‌های اساسناک ندارید. این طور باشد اوید جنایت سیاسی بودنش سخنرانی نمودنتان از روی قانون نادرست است. جنایت است و سیاسی عادی نمی‌شود. کدام کار قانونی، کدام غیر قانونی، چگونه تفتیشات بردن ما را شما روزنامه‌نگاران نه، بلکه ما حقوق شناسان معین می‌کنیم. جناب پروکورور، با سوال‌هایمان جواب دید. نیازی وضعیت چخیل است؟ سردارم از روی تشخیص اولا جنایتکار کاردان می نماید. چرا؟ همگی 3 بار پرونده است. 2 تای اولش تخمینا از نزدیکی 2 متر و راست به قلبش، یعنی مقصد کشتن. آخرینش به نهایت نزدیک. خیر، تیری آخران برای چی؟ این در کیسه چپی مقتول بوده است. تیری اول به این راست آمده است، بنابراین در حال نمرده است. دیگرش کمی از دل پایانتر، احتمال قاتل برای تفتیش کردن نزدیک شده است و نمردنش رو پی برده بار دیگر پرانده است. خیر، کاری یک کس است؟ حالا انیل گفته نمیتونم، ولی همین خیلی بنماید. سردار، باز این را یافتیم. چیکار؟ شما چیکار کرده ایستاده؟ با اجرام چخیل به اجازت بدراید. خانم، ما رو با جناب رکتور تنها گذاشته میتونید؟ زود بیرون براید. گوش کنید جناب یمن، برای وقتی پر از عشق و محبتتان رو بریدن عذر میخوام. این صورت را از کجا یافت؟ این در کیسه مقتول بوده است. زنی در عکس بوده همسرش؟ نه. نباید زنک. نجیب کجا شدی؟ حالا امکان سخن گفتن ندارم. نجیب بی همین هم امروز هممون توقف شدیم. التماس این خیل نکنید. خواهرتون خاندار شده ایستاده است. شما چکل عقید یا شما میخواهید که گریه کنم؟ زنک گفتم که حاضر وقت این سخن ها نه. با شوهر چکل کب زده ایستاده ای. کی راست همانجاست؟ ها؟ خوب این خیلی باشد به جای من هر دیتان شاهد شوید. حالا نمیتوانم. نجیب خاموش کرد. لا حول ولا قوت. همه‌اش بالای هم می آمده است. عذر میخوام بچه. هیچ گپ نیست سردارم. خوب، در این صورت پای انگشتان است؟ از روی تشخیص های پیشکی هست، حتی بیشتر، ولی انیخش را دیرتر میگوییم. کار کرده و مقصدشان رسیدند. سردارم، نشانه های بازوری در آمدن رو نیافتیم، نه در در و نه در تریزه ها. با کلی در آمدن؟ بسیار با دقت بینید. یگان دلیل خورده را نیز به اعتبار نگذارید. خون است، عرق است، موی سر است، همه چیز رو ببینید. البته سردارم، حتما. خیلی با دقت باشید. این واقعه را آشکار کردن لازم و هم خیلی زود. نباشد در اطراف به سر و سامانی ها زیاد می شود. خیلی زیاد. خوش مانده های کار.
واقع یک چیزی از چشم دور مونده رو پیدا کردم. نه چی بوده است؟ بسیار عجیب. در حقیقت خیلی عجیب. چی بوده است دختر؟ باز از من پیشتر رفته به نجیب سردار و فلانی ها میگویی، نگوی ملش. بله این دقت من رو جلب نمود. بله سردارم. خبری کشتار یکمین شده 30 میدان پخش کرد. و ساعت پخش نوار 7:20. خوب در خاطرم از رو با ساعتم نگاه کرده بودم. بله نقض در خاطر دارم. نیازی در خصوص وقت کشتار هنوز چیزی انیخ گفته نمیتوانیم. اما از روی تجربه هایم باید بین ساعت های 7:30 صادر شده باشد. ولی چیزی دیگر دقتم را جلب کرد. چی؟ به فکرم بعد تیر خوردن هنگام افزیدنش ساعت به زمین برخورده شکسته از کار مانده است. البته این از روی طب عدلیه دلیل پررانی است. الحال این رومان ساعت در 19:20 از کار مانده است و شکسته است. البته این دلیل حقیق نیست. ویران بودن یا نبودنش را نمیدانیم. البته آدم ساعت ویرانه نمیگرداند. ساعت یعنی خمردنش کی معلوم شود؟ فردا صبح. ساعت رو تو تفتیش کن. خوب سردارم. این واقعه رو از تلویزیون آموختیم. لیکن از جانب بعضی جانبداران ظهورات کهنه‌پرستی به نقشه گرفته شدن کشتار این شخص آبرومند و لایق دوران معاصر در جامعه مدتی است که مورد بحث و آوازه ها قرار گرفته است. خدایا خداوندا. یگان آوازی تیرپرانی نشنیده؟ نه. دیگرش رو بیاره. خوب شده سردار. یگان چیزی دقت جلب کننده ندید؟ تا آمدن رکتور فروزانکای خانه خاموش بودم. بعدی از تلویزیون شنیدن این واقعه و بیرون برآمدیم. تنها فروزانکای اجرای کاری جناب رکتور فروزان بودن. من به عاقب خانه رفتم و ترکان خانم باوریتون است؟ از عقب خانه برآمده رفتن ماشین ترکان خانم را دیدم. در داخل ماشین ترکان خانم رو دیده توانستی؟ نه شب تاریک بود. ماشین را از تفاش دیدم. ماشینی آن کس بود. نوعش رنگش رقمش نیست. 34 بین 36 در خاطرم مانده است. حالا نقض اندیشه کنید. همسر جناب رکتور ترکان خانم را هنگامی به خانه در آمدن دیدید یا نه؟ نه ندیدم. اما خانه از عاقب نیز درآمدگاه دارد. بسیار استفاده نمی شود. بنابراین ما نیز عادتا در طرف پیش میشینیم. برای همین است که از طرف عاقب برآمدن ماشین خانم را دیده به تعجب افتادم. زیرا به خانه آمدنش را ندیده بودم. از همه آخر 1-2 ساعت پیش از واقعه با ماشین از طرف پیش برآمده بودند. سردار، از پروکراتور برای دستگیر نمودن همسر جناب رکتور اجازت نامه گرفتیم. خودشان در پایانند. هنگامی رخ دادن واقعه یعنی بین ساعت‌های 7:30 در کجا بودید؟ در افتاپارک. در افتاپارک؟ بله. خیلی زیاد عصبانی شده بودم. شراب نوشم گفته به یک میخانه رفتم. وقتی از میخانه بر اومدم دیدم که ماشینم رو به جریمه گاه بردن. بعد برای گرفتن ماشین به آنجا رفتم. شاهد یا دلیل آورده میتوانید؟ کارکنان آنجا من و یا ماشینم را میشناخته باشن نمیدونم. چرا شما عصبانی شدید؟ خیانت کردن شوهرم رو فهمیده بودم. صورتها را با شما سیحن ماران نشان داده است همین خیلی؟ بله. به همکارتان کمی پیشتر گفته بودم. و شوهرتان غضبتان آمد؟ اگر به شما عکسای با شخص بیگانه هماغوش بوده ای زنتان را میدادن چیکار میکردید؟ همسر من را آمیخته نکنید. لطفاً به سوالم پاسخ دهید. میدونم چی گفتن میخواهید. بله
غضبناک شدم تا اندازه که کشتن خواستم، اما نکشتم. کشتن نمیتوانم. چقدری که به غضب آیم هم کسی رو کشتن نمیتوانم. این رو از نزد شوهرتان یافتیم در محل جنایت. چی شد؟ این صورت از اون صورتایی که سیحن به من نشان داده بود. این رو باری اول میبینم. خطا نمیکنید؟ البته نه. وای 3 صورت نشان داده بود. چه خیلی که تخمین کرده میتوانید همش در خاطرم نقش بستم، اما اینش رو باری اول میبینم. برای همین در آنها پی انگشتانتان یافت نشد. تو با فکرتان سیحن گفتگی دوگانه‌تان این صورتها رو برای چی به شما نشان داد؟ سیحن در دانشگاه شوهرم مسئول شعبه علم آموزی می باشد. رفیق هر دویمان است. او میخواست که من خبردار باشم، لیکن یک چیز عجیبی بود. آن چیز؟ بعضی خشمها رو تنها انتقام خاموش میکند. نه من چون این کارو کردن نمیتوانم. این کار راههای زیادی داره، شرط نیست که تو خودت کنی. برای گرفتن بیانات همین سیحن موران کارهای لازم را انجام ده در وقت کوتاه‌ترین. همین زنی در صورت بوده رو نیز دیده برا عشق من شده رکتر. اطاعت سردار. او دیر شده است، من میروم. بیانات همان سیحن موران رو بیارید پگاه سحر با بر وقتی. خوب؟ چی خیلی که خواهید؟ خیر، کارتون آمد کنم. بر وقت آمدی. چرا دیر کردی؟ من پزمان شدم. پروا نکن، دیگر انتظاری نمیکشی. مردم کجاست؟ ساعت قریب 3 شب می شود. بارا در درون خواب است. زیجان؟ در این حجره. به فکرم خواب نرفته است. از پسی در گوش کردم. آواز گریه می آمد، ندر آمدم. مرا ببخش زیجانکم.
از من رنجیده باشی حق داری. چی گویم؟ به روز خوشبخت‌ترین نزد بودن توست. در اصل 27 سال است که همین روز انتظار بودم. میدانی؟ یعنی از روزی به دنیا آمدن بعد وفات پدر و مادرم این انتظاری در من باز هم پرقوت‌تر شد. عایله‌دار شدن خواهرم را بسیار آرزو می‌کردم. سه سال شد که این دستخانه رو در جزدانم نگاه می‌دارم. ما پلیسیم. خودت میدانی کار ما همین. برای خریدن این پول جمع کرده بودم. این روز رو که ها انتظار بودم. اکا شد. شما با من هم به جای پدر هم به جای مادر هستید. الله تعالی شما را هم در این دنیا و هم در آن دنیا خوشبخت سازد. تماشابینان عزیز، خبرنگار مشهور سیام میدان برای گرفتن بیانات از جانب پلیس همین سحر به اداره امنیت برده شد. ولی در خصوص بیانات میدان هنوز یگان معلوماتی نداریم. با رسیدن خبرهای تازه ما البته شما را آگاه خواهیم کرد. لطفاً با ما بمانید. سردار، دو خبری بد یک خبری خوش دارم. چی شد؟ شخصی هنگام در سن دانشگاه برآمد کردن رکتور که به او سوء قصد کرده بود مرده است. یعنی اوکان سریگول. چه؟ دکتران سکته دل گفتند. لیکن برای سبب یه حقیقی تشخیص لازم است. آن به ناموسان این کارو کردن برای فاش نشدن. دیگرش؟ عشق پنهانی رکتور ایسل باغون در نزد ساحل مرده یافت شده. با 2 تیری در قلبش بوده. عجب، او رو چرا کشته باشن؟ سردارم باز درست بودن گفته های ترکان کرجالی رو معلوم نمودیم. کارکنی автопарк ماشین را شناخت. در قیدها رقمی دولتی ماشین و ساعت بازداشته شویش نیز ثبت شده است. یعنی ترکان خانم راست میگوید؟ بله سردار. اینطور که باشد کسی این کار را با بالای وی بر کردن خواست. در آمد گپ ساعت مرگ رکتور انیق شد 19:20. کنی رفتیم با مهمانان در پایان بوده یک صحبت کنیم. همش رو با من گذار فهمو. حمایت شوندم حق خاموش شینی رو دارم. با من مون. یک لحظه شینید جناب، لطفا شینید. ما برای بدار آویختن سیامی نآمدیم. تنها یک چند سوال میدیم و با همین خلاص. جناب سیامی، من شخصی میباشم که خبرهای پخش نموده شما را ننگریسته نمیماندم. دانه دانه کرده خواندن خبرهایتان را بسیار میپسندم و توسط نوارهای اوریان اینترنتی پارسالتان و پسرتان که در آلمان مبتلای نشمندی گشته است موضوعی هنگامه شدن شما بر این یک خبرنگارمان که یکی از شخصان معتبر میباشید ما رو خیلی غمگین با این مشاهده هم زوراوری پسیکولوژی کرده شده.
تنها احساساتم را افاده نموده ایستادم. در خبرنگاری از همه چیز مهم خبر راست را از همه پیشکش نمودن است. نادرست میگم جناب سیامی؟ راست میگویید. این که باشد از شما پرسیدن میخواهم دیشب و پخش نمودن خبر کشته شدن ریکتر را 1 دقیقه پیش از واقعش خیلی موفق شده توانستید؟ یک خبر تلفنی گرفتیم در خصوص بردنش. یعنی هنوز 1 دقیقه پیش از کشته شدنش خبر پنهانی تلفنی گرفتید؟ خبری مخفی را همچون خبری مهم پخش میکنید مگر؟ حمایت شونده هم با جواب دادن مجبور نیست. از خاموش بودنش استفاده میبرید. زبان بدنش خوبتر گپ زده ایستاده است. من جوابش را گرفتم. سوالهای دیگر را جناب پروکورور خواهد گرفت. سردار، درباره یک مسئله مهم صحبت کردن لازم. همینجا امضا کنن. خوب شده است. با خانه همان عشق پنهانی رکتور رفتیم. هنگام کافتکوی خانه رقمهای قلبکی ماشین همسر رکتور ترکان خانم را پیدا کردیم. از این میبرد که بله سردار، تخمینی کردگی من برید. بچه ها حجت‌های با کرایه گرفته شدن ماشینی عیناً مثل ماشین ترکان خانم را پیدا کردند. عیناً همان مدل رو کرایه گرفته است. بله، بچه ها با شرکت کرایه دهی رفته صورت ایسل واگن را نشان داده معین نمودند. بغیر از این در خانه یک سلاح یافتیم. از روی خبرهای بالیستیکی سلاحی در جنایت استفاده شدگیش انیق شد. یک چیز دیگر است. در دست رکتور 2 تار موی یافت شد. نیازی گفت که دهنکه های این مویها و موی ایسل خانم به یکدیگر راست می آیند. قاتل یعنی عشق پنهانی رکتور. و شاید از همین سبب او را نیز از بین برداشتند برای خاموش کناندن. ایسل نیز از اول یک از شخصان استفاده شده این جمعیت بود. این حریف به مقصد رسید. حلیمه رخصتی بود کو. الو ممدو، از تو جای همان آدم مشهور را گفتنت را میخواهم. حاضر همین دقیقه در کجا بودنش را؟ جناب حضور میخوام. به گاستوک در اومدن من است. گاستوک بستنتون لازم. گاستوک همیخه؟ من این میشود. ببخشید جناب، مرحمت. بگذارید. واه واه، عجایب. سردار مشهور و قهرمانمان نجیب. توبه. امروز در تمام روزنامه ها قهرمانی های در دریا نشان داده تا نشر شده است. شما هم عرق فرمایم. هنگام اجرای وظیفه نمی نوشم و 24 ساعت در زیر وظیفه هایم. گرچه وظیفه هایمان هم دیگر زیدن، اما با فکرم شما مثل من عقیده ندارید. مگر همین توانست جناب ویرال؟ این قدر ذکاوتمند بودنت را نمیدانستم. چندین سال پیش هنگامی در ارزروم وظیفه‌دار بودنم فهمیده بودم ارزرومی ها دانک های آفتابپرست را چی میگویند میدانید؟ سمیچکا. از روسی گذشته است. در اصل تو نیز دانستنت لازم. تو نیز در آنجا 4 سال وظیفه‌داری نمودی.
حتی الپرین در همونجا تولد شد. همین خیلی نی؟ ارزورومی ها خاموشک را چی میگویند میدانید؟ چی خاموشک؟ این را نمیدانستم. ویزیک راستی ترکی است. کلمه مکمل است که از ویز کنی های خاموشک گرفته شده است. شاه بابل نمرود را چی مغلوب ساختنش میدانید؟ بودو شدش یک ویزیک. مایده یک ویزیک. شما رو نیز یک ویزیک خورده کک نابود میسازند.